یکی از مشکلات توی کمپرسور اسکرو وقتی که خوردگی به وجود میاد داخل ماردون ها، روتور نری مادگی، این سینه روتور نری و مادگی هستش که خورده میشه. راه درست کردن این کار این هستش که سنگ زده بشه. این سینه صافیه سطح خیلی خوبی میده. اما ما الان اینجا داریم یک کمپرسور تو محل تعمیر میکنیم و چون توی محل داریم مونتاژ رو انجام میدیم دسترسی نداریم به سنگ مغناطیس. با دستگاه تراش این کار انجام میدیم تا صافی سطح مناسب به وجود بیاد و ما بتونیم مونتاژ رو انجام بدیم. روش مونتاژ کمپرسور اسکرو رو هم فیلمش رو تهیه کردیم، میتونید ببینید به صورت کامل آموزش تعمیر کمپرسور اسکرو.